شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهباف در خدمتتونم. امروز با آموزش یک کار بسیار جذاب و زیبا قرار هست امروز با همدیگه این آویز ماهی رو داشته باشیم که میتونید به عنوان جاهوله‌ای از اون استفاده کنید یا میتونید اون رو بدون رینگ آخر، این حلقه آخر، از اون به عنوان پات هولدر استفاده کنید یا همون دستگیره که جدیدن خیلی ترند شده، یا اینکه به عنوان لیف استفاده کنید. کار زیبایی هستش. من در این کار از همینطور که ملاحظه میکنید رنگ استفاده کردم، کانوای آکریل تاب و قلاب شماره 3 میل. میتونید از هر نوع کانوای استفاده کنید، ولی اگه کانواتون خیلی ضخیم باشه یه ماهی خیلی بزرگی دارید. الان اندازه ماهیمونو داشته باشم، از ابتدای اولین حلقه تا آخرین حلقه اندازه کارمون 46 سانتی متر. رنگ بندی هم که کاملا سلیقه‌ای هست، ولی شما میتونید متناسب با جایی که قرار هست این کار رو اونجا آویز کنید رنگ ها رو انتخاب کنید. حالا اگه برای اتاق بچه باشه خب رنگ های فانتزی استفاده کنید، اگه برای حموم باشه رنگ های آبی سفید یا آبی توسی، و یا اینکه اگه برای آشپزخونه استفاده میکنید میتونید متناسب با رنگ هایی که توی آشپزخونه موجود هست اون رو ببافید و یه ست زیبایی هم داشته باشید. این رو هم بگم که کار به صورت دو رو هست، دو لایه هست. همینطور که میبینید من این طرفش رو چشم نذاشتم هنوز، میتونید اون ور رو هم چشم بذارید. ماهی باز هستش و دیگه اینکه برای این کار ما احتیاج داریم که 2 تا حلقه داشته باشه. هر مدل حالا حلقه که دم دستتون هست داشته باشید، یکی از این مدل ها رو انتخاب میکنید. خب بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اگه کانال رو سابسکرایب ندارید چند لحظه وقت بگذارید و کانال رو هم سابسکرایب کنید و ممنون میشم که ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون یه گره سر قلاب میزنیم و حلقه کوچیک‌تر رو میاریم. میخوایم درون این حلقه رو، یعنی دورش رو، با پایه کوتاه پر کنیم. پس شروع میکنیم و پایه کوتاه میبافیم. من بهتون عدد نمیدم چون اصلا مهم نیستش، فقط شما باید حلقتون رو با پایه کوتاه کامل بپوشونید طوری که رنگ حلقه دید نداشته باشه. حالا یعنی سعیتون رو بکنید. به این صورت اون رو کاملش میکنیم. خب به این صورت من دور حلقه رو با پایه کوتاه پر کردم. در آخر رج میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودم. در ادامه حالا برای شروع بافت میخوام روی پایه بعد یک پایه بست بزنم. لوپ جلویی پایه بعدی رو میگیرم و یک پایه بست میزنم. 3 زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند و میام روی 4 تا پایه بعد لوپ جلویی بافت رو میگیرم و پایه بلند میبافم. 1 2 3 و 4 که با این 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم من 5 تا پایه بلند بافتم. کار رو میچرخونم. حالا میخوام روی این لوپ پشتی پایه هایی که باقی مونده، لوپ جلویش رو بافتیم دیگه، لوپ پشتی رو روشون پایه بلند ببافم. از همین پایه آخر که بافتم لوپ پشتیش رو میگیرم، میام یک پایه بلند اینجا میبافم. شاید به خاطر حلقه خود سفت باشه. به این صورت 5 تا پایه داریم دیگه، پس لوپ پشتی 5 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 3 4 پایه بعد میشه اون زنجیره هامون و 5 یک پایه بلند میبافم. خب به این صورت. و حالا در ادامه میام بست میزنم، کار رو میچرخونم به زنجیره سوم شروع رجم. یک پایه بست میزنم اینجا به این شکل.
3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و همینجا کنارش میام یک پایه بلند میبافم، یعنی 2 تا پایه بلند بافتم و ادامه میدم. دیگه گندمی رو کامل میگیریم. پایه بعدی 2 تا پایه بلند میبافم. به همین ترتیب توی این رج ما روی هر پایه 2 تا پایه بلند یک جا میبافیم و این الگو رو دور تا دور کارمون ادامه میدیم. به همین صورت اون رو کاملش میکنیم. در پایان رج میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. رج بعدی 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و میام روی پایه بند یک پایه بلند میبافم. توی این رج من روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم و اون رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. به این ترتیب کامل میکنم. در آخر رج بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره معادل یک پایه بلند، همونجا کنارش یک پایه بلند میبافم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم. پایه بعد افزایش داریم، یعنی 2 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم. پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعد افزایش و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. یک پایه بلند تک، پایه بعدی افزایش و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کار تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدم آخرین پایه تک بافته میشه و بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره معادل یک پایه بلند، روی پایه بعد یک پایه بلند و به همین ترتیب ادامه میدم. توی این رج روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم و دور تا دور اون رو ادامه میدیم. به این صورت کامل کنیم. در آخر رج بست روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره معادل یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند میبافم. روی پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند و روی پایه بعد افزایش میدم. 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. این الگو تکرار میشه. 2 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. پایه بعدیش افزایش، 2 پایه بلند روی یک پایه و به همین ترتیب این الگو تکرار میشه. 2 پایه هر کدوم یک پایه بلند تک، پایه بعد افزایش. این الگوی بافتمون هست که اونو دور تا دور تکرار میکنه. به آخر رج که رسیدیم 2 تا پایه تک بافته شده، بست روی زنجیره سوم شروع رج. حالا 3 تا زنجیره به عنوان یک پایه بلند و از روی پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند تک میبافم. به این صورت ادامه میدم. روی هر پایه یک پایه بلند میبافم. خب به این صورت این الگو رو ادامه میدم تا پایان رج. در آخر رج بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند میبافم. پایه بعدی یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، پایه بعدی یک پایه بلند. یعنی من 3 تا پایه بلند تک بافتم. روی پایه بعد میام افزایش میدم، یعنی 2 تا پایه یک جا میبافم و ادامه میدم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. پایه بعد افزایش، یعنی 2 پایه بلند یک جا. 3 پایه بعد هر کدوم
یک پایه بلند، پایه بعد افزایش و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. این شکل بافتمون هست که اون رو کامل میکنیم. در آخر رج بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رج. برای شروع رج بعدی 3 زنجیره، روی پایه بعد یک پایه بلند، بعدی یک پایه بلند و به همین ترتیب ادامه میدیم. توی این رج روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم و اون رو ادامه میدیم تا پایان رج. به آخر رج که رسیدیم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج. به این صورت برای شروع رج بعدی 3 زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند میبافم و ادامه میدم. از پایه بعد روی 4 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم، 4 تا پایه تک. به این صورت پایه بعد افزایش میدم، یعنی 2 تا پایه بلند رو یک جا میبافم و این الگو رو ادامه میدم. روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم، پایه بعد افزایش میدم، 2 پایه بلند یک جا میبافم. به این صورت اون رو ادامه میدم و کامل میکنم. در آخر رج 4 تا پایه بلند تک بافتم، میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج، یک زنجیره میزنم اینجا دیگه، نخم رو کاتش میکنم. خب به این صورت میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار. خب برای ادامه بافتمون با رنگ دوم بافت رو شروع میکنیم. ببینید همین جایی که الان من در واقع بست زدم، این 3 تا زنجیره است که ما روش بست زدیم، میام پایه قبلش توی فضاش، خب نخ رو میام وصلش میکنم و 3 زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند. ادامه میدم به این صورت که همونجا 2 تا پایه بلند میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، تکرار میکنم، 3 پایه بلند میبافم به این شکل و در ادامه حالا میام 1 2 3 4 5 این 5 تا پایه رها میشه. در فضای پایه بعد تکرار میکنم، 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، همونجا ادامه میدم، 3 پایه بلند به این صورت و این الگو رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 5 پایه رها، در فضای پایه بعدی 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و همونجا 3 پایه بلند دیگه تکرار میکنم. به این صورت ادامه میدم. باز هم 1 2 3 4 5 پایه رها میشه. در فضای پایه بعد این پترن رو تکرار میکنم. این شکل بافتمون هست که اون رو دور تا دور کامل میکنم. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. در آخر رج دسته آخر رو که بافتم 5 تا پایه باقی میمونه که این پایه ها رو رها میکنم و میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. حالا میخوام با پایه بست کارم رو برسونم به فضای زنجیره‌ای. پس روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بست میزنم. در فضای زنجیره‌ای هم یک پایه بست، 3 زنجیره میزنم، شروع رج بعدی هست و همونجا
2 تا پایه بلند میبافم. ادامه میدم 2 زنجیره توی همون فضا 3 پایه بلند. به این صورت در ادامه این پایه ها رها میشه. میام در فضای 2 زنجیره بعدی الگو رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره توی همون فضا 3 پایه بلند دیگه میبافم. به این شکل و ادامه میدم. پایه ها رها، در فضای زنجیره بعد 3 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا 3 پایه بلند دیگه بافت میزنم. این الگوی بافتمون هست که باید تکرارش کنیم به این صورت. خب این الگو رو ادامه میدیم 2 تا دور کارمون. در کل دوستان ما باید این الگوی بافت رو 12 مرتبه تکرارش کنیم. خب پس اون رو ادامه میدم. 1 رج بافتم، این هم رج دوم و به همین ترتیب در کل 12 رج به این ترتیب بافت میزنم. خب دوستان به این ترتیب من 12 رج بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 رج. و حالا در ادامه بافت میام با 2 تا بست دیگه وارد فضای زنجیره‌ای میشم. 1 بست دیگه اضافه تر 3 تا بست و در ادامه 3 زنجیره میزنم معادل 1 پایه بلند. همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، میام توی فضای زنجیره‌ای بعد 3 پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم، در فضای زنجیره‌ای بعد تکرار میکنم 3 پایه بلند. ما میخوایم در ادامه ماهیمون رو به این صورت جمعش کنیم تا دم ماهی رو ببافیم. خب این الگوی بافت رو تکرار میکنم. 2 زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه، در فضای 2 زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم و دور تا دور این الگو رو ادامه میدم. 2 زنجیره هم بینشون فاصله است. اون رو به این صورت کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم 2 زنجیره میزنم، بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج. باز هم با 3 تا پایه بست دیگه کار رو میرسونم به فضای زنجیره‌ای. توی این فضا 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و همونجا 2 پایه بلند دیگه بافت میزنم. میشه 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه، در فضای زنجیره بعد تکرار میکنم. در واقع بافت تکرار رج قبل هست. 3 پایه بلند توی هر فضا بافت میزنیم، 2 زنجیره فاصله میدیم و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کار تکرارش میکنیم. میشه شکل بافتمون. به این صورت اون رو ادامه میدم. به آخر رج که رسیدم باز بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رج. 1 زنجیره میزنم، نخ رو اینجا کاتش میکنم. خب به این صورت میشه قسمت پایین بافتمون که 2 رج رو به این شکل ما بافت زدیم. حالا در ادامه بافت با رنگ بعدی، رنگ شماره 1 بافت رو ادامه میدیم. 1 گره سر قلاب میزنیم، میایم از توی یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم. من از همین فضا وارد میشم و اینجا نخم رو وصلش میکنم. 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و همینجا 2 تا پایه بلند دیگه بافت میزنم. رو هم شد 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم توی همین فضا، 3 پایه بلند میبافم به این صورت و میام در فضای زنجیره‌ای بعد الگو رو تکرار میکنم. 3 پایه بلند میبافم،
2 زنجیره میزنم و توی همین فضا 3 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. این همین الگوی بافتی است که این پترنی است که ما اینجا داشتیم اون رو بافت میزدیم. خب به این صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در آخر رنج میایم بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع بست و دوباره با 3 تا پایه بست دیگه کار رو میرسونم به فضای 2 زنجیره. اینجا 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند. الگو رو تکرار میکنم دیگه. 2 تا پایه بلند دیگه کنارش میبافم، 2 زنجیره میزنم و همونجا تکرار میکنم 3 تا پایه بلند میبافم. به این صورت وارد فضای زنجیره‌ای بعد میشم، بافت رو ادامه میدم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره و همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. به این صورت این الگو رو ادامه میدم. دوستان ببینید من الان 2 رنج بافتم دیگه. در کل این پترن رو ما 6 بار دیگه تکرار میکنیم از اینجا. الان من 1 رنج بافتم، 5 رنج دیگه تکرار میکنم تا در کل 6 رنج این بافت رو کامل میکنم. خب به این صورت من 6 تا رنج دیگه بافتم. 1 2 3 4 5 6 رنج رو بافتم. در آخر رنج اومدم بست زدم به زنجیره سوم شروع رنج، 1 زنجیره میزنم و وقت رو اینجا کاتش میکنم و در ادامه میام تمیزکاری کارم رو هم انجام میدم. خب به این صورت حالا ما میخوایم قسمت باله ماهیمون رو بافت بزنیم. میام با رنگ که این قسمت دوم و سر ماهی رو بافتیم ادامه میدیم. ببینید قسمت بالای بافتمون این دسته هایی که اینجا داریم کار قشنگ دولا شده هستش. دقت داشته باشید که کج اینا نباشه. خب ببینید 1 دسته، 2 دسته، 3 دسته میشه اینجوری 1 2 3. توی این فضا من قلاب رو اینجا وارد میکنم و دولا با هم میگیرم کار رو. 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و همینجا 2 پایه بلند دیگه بافت میزنم که رو هم بشه 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم و تکرارش میکنم توی همین فضا 3 تا پایه بلند میبافم. به این صورت و در ادامه حالا فضای بعدی رو رها میکنم، میام توی فضای بعدش الگو تکرار میشه. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند بافت میزنم. به این صورت و این الگو رو 2 بار دیگه تکرار میکنم. یک فضا رها میشه، فضای بعدی الگو رو اینجا من تکرار میکنم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. به این صورت 1 بار دیگه من الگو رو بافتم و در ادامه باز هم یک فضا رها میشه، میام توی فضای بعدی الگو رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند میبافم. به این صورت یعنی من این الگو رو همونطور که گفتم 4 مرتبه تکرار کردم و در آخر 1 زنجیره میزنم، نخ رو اینجا کاتش میکنم. خب و باز هم در ادامه با همین رنگ 1 بار دیگه میام از روی این پایه هایی که بافتیم، دسته هایی که بافتیم، از روی اولین دسته تو فضای زنجیره‌ای نخ رو وصلش میکنیم، 3 زنجیره میزنیم، همونجا 2 پایه بلند تکرارش میکنیم و 2 زنجیره برای فاصله، همونجا 3 پایه بلند دیگه
بافت میزنیم به این شکل و ادامه میدم. دیگه به پایه ها کار نداریم. توی دسته بعدی فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم به این صورت. خب و ادامه میدم. یک بار دیگه روی دسته بعدی هم این الگو تکرار میشه. خب به این صورت دسته سوم رو که بافتیم باز هم 1 زنجیره میزنیم و نخ رو اینجا کاتش میکنیم و در ادامه نخ ها رو تمیزکاری میکنیم. خب حالا میخوایم بیایم این قسمت بافت از سمت دوم کار بافت رو شروع میکنیم. قسمت دوم ماهی از این قسمت ببینید دسته های به این دسته ها کار ندارم. دسته هایی که 3 تایی بافته شده 1 2 3 اینجا 1 2 3 قلاب رو اینجا وارد میکنم و ابتدای گره سر قلابم میزنم و میام نخ رو اینجا وصلش میکنم. از اینجا شروع میکنم 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و همونجا 2 تا پایه بلند تکرار میکنم. 2 زنجیره میزنم ادامه میدم. توی همون فضا 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. فضای بعد رو رها میکنم میام توی فضای بعدیش. زیر و رو با هم رو دلای بسته هست. 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. 2 زنجیره میزنم و همینجا ادامه میدم 3 تا پایه بلند رو. به این صورت یک فضا رها میشه. فضای بعدی اون رو کامل میکنم. 3 پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند و به همین ترتیب یک بار دیگه تکرار میشه. یک فضا رها میشه. در فضای بعد ادامه میدم بافت رو. اینجا هم مثل چیزی که اینجا بافت میزنیم 3 پایه بلند 2 زنجیره 3 پایه بلند به این صورت و در آخر 1 زنجیره میزنم نخ رو اینجا کاتش میکنم و یک بار دیگه هم بافت بالا رو روی کار ادامه میدم. برای رج دوم دسته اول رو رها میکنم. از روی دسته دوم از فضای زنجیره‌ای قلاب رو وارد میکنم و 3 زنجیره میزنم. 2 پایه بلند همونجا 2 زنجیره برای فاصله و همونجا 3 پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم به این صورت و میام توی 2 تا فضای بعد هم این الگو کامل میشه. خب به این صورت ما بافت بالاها رو در 2 طرف کار کامل کردیم. حالا میایم نخهای اضافه رو هم تمیزکاری میکنیم. در ادامه بافتمون حلقه بزرگتر رو میاریم و دور حلقه رو با پایه کوتاه اون رو کامل میپوشونیمش. خب به همون صورتی که حلقه کوچیکتر رو کامل با پایه کوتاه پر کردیم دور حلقه بزرگتر هم این الگو رو انجام میدیم و اون رو کامل میپوشونیمش. در آخر رج بست روی اولین پایه میزنیم و حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنم و روی 7 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافیم. 1 2 ادامه میدیم 3 گندمی رو کامل میگیریم 4 5 6 و 7 که با 3 تا زنجیره بشه روی هم 8 تا پایه بلند. حالا اینجا 3 زنجیره میزنم 1 2 3 کار رو میچرخونم
ادامه میدم روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 2 گندمی کامل، 3 4 5 6 و هفتمی میشه روی زنجیره ها. روی سومین زنجیره یک پایه هم میبافم که باز روی همون 8 تا رو دارم. خب به همین ترتیب باز اینجا 3 تا زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم به رو. 2 بار دیگه این الگو رو تکرار میکنم، یعنی من 4 رج رو به این صورت بافت میزنم. بعد از اینکه این 4 رج رو به این صورت کامل بافتم، یک زنجیره میزنم. حالا میخوام نخ رو میام یه مقدار بلندتر نخ رو کاتش میکنم. به این صورت سوزن رو که نخ کردم میام از درون ماهی انتهای رجی رو که با رنگ کرم بافتم به این صورت خب ببینید درست وسط کار رو باید اندازه بگیرید. ببینید 1 2 3 4 5 6 تا دسته الان من اینجا دارم، این قسمت هم 1 2 3 4 5 6 تا دسته این سمت هست، طوری که وسط بافتمون قرار بگیره. 1 2 3 میام اینجا، امیدوارم دیده بشه، به این صورت نخ میگیرم و اون رو در واقع به این شکل اتصال میدم و میدوزمش، طوری که این که میاد پایین این قسمت اینجا دیگه دید نداشته باشه روی بافتم روی حلقه. خب به همین صورت نخ میگیریم و اون رو میدوزیم و اتصالش میدیم. کامل که حالا اینجا اتصال پیدا کرد، میتونیم به سمت پایین هم بیایم، یعنی بیایم این قسمت پایین تر کار رو هم به همین صورت اتصال بدیم. خب به این شکل هم این طرف رو اتصال که میدم، بعد میام سمت دیگر هم به همین صورت اتصال میدم. خب ببینید دوستان، به این صورت من کار رو کامل اتصال دادم به خود بدنه ماهی و در ادامه حالا میایم با همین رنگ 100 تا زنجیره بافت میزنیم. خب و اون رو درون سوزن مخصوص کاموا میکنیم به این صورت. حالا میخوام بیام اینو اتصال بدم. ببینید دور این کار ببندم و یک پاپیون درست کنم، یه مقدار اینجا کشیده بشه و جمع تر باشه. این قسمت میشه وسط کار من دیگه. خب من میام از فضای بعد اینجا کار رو به این صورت رد میکنم دور تا دور کار که خود انتهاش باقی بمونه به این شکل. بله اون رو دور کارم میچرخونم. بنشین.
حالا سوزن رو اینجا دیگه لازم ندارم، درش میارم، یک مقدار کار رو میکشم و میام اینجا حالا یک پاپیون میزنم. خب در ادامه حالا برای چشم ماهی میایم با قلاب کوچیکتر، یه سایز قلاب رو کوچیکتر میگیرم، یک حلقه جادویی میزنم و 2 تا زنجیره میزنم. این 2 تا زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 16 تا پایه بلند درون حلقه بافت میزنم. بست میزنم روی دومین زنجیره شروع رج. به این صورت نخ حلقه رو میکشم، اینجا یک زنجیره میزنم، نخ رو کاتش میکنم و تمیزکاری اون رو انجام میدم. خب من مرکز چشم ماهی رو اومدم با نمد یک تیکه در آوردم و چسبوندم. شما میتونید از چشم‌های مصنوعی هم استفاده کنید. و حالا میخوام اون رو روی کارم سوار کنم. میام با چسب حرارتی یا هر مدل چسبی که دم دستتون هست، میتونید با سوزن همون رو یه جوری بدوزید که دید نداشته باشه. به این صورت چشم ماهی رو هم کار میذارم. فوق‌العاده جذاب، شیک و کاربردی. به این ترتیب ما آویز حوله طرح ماهی رو به اتمام رسوندیم. کار فوق‌العاده زیبا و همچین دلنشینی هم بود. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.